دکتر خسته نباشین. یه رژیم کاهش وزن داده بودین به مادر من میخواستم ببینم که آیا منم میتونم از همین رژیم استفاده کنم؟ خیلی سوال خوبی پرسیدی عزیزم. ببینید هر کسی بر اساس قدش، وزنش، سنش، بیماری هایی که داره، عادات غذایی خاصی که داره، داروهایی که میخوره، میزان فعالیتش، براش رژیم غذایی خاص طراحی میشه. پس رژیم غذایی هر فردی مخصوص به خودش هستش، ولی ما اینجا یه کار خیلی خوب انجام میدیم. خانواده درمانی رو داریم. در واقع شما میتونید با خانواده، پدر، مادر، همسر و فرزندتون تشریف بیارید. رژیم غذایی شما بر اساس عادات غذایی خانواده طراحی میشه که میتونید در کنار همونطور که رژیم فردی خودتون رو دارید، غذای سفره و خانواده رو هم داشته باشید.